بله، من سال 2010 برای ادامه تحصیل سوئد رفتم و در رشته مهندسی مواد شروع به تحصیل کردم و البته به دلیل اینکه چون 40 سال قبل 2 تا از عموهای من رفته بودن سوئد، برام جالب بود که برم اونجا و درس بخونم، چون من حتی کانادا و آمریکا میتونستم برم، ولی به خاطر عموام رفتم سوئد و اونجا تا سال 2012 فوق لیسانس رو ادامه دادم و تز فوق لیسانسم رو به خاطر اینکه سابقم در مهندسی حفاری و معدن بود، تز فوق لیسانسم رو کشور نروژ انتخاب کردم و در مؤسسه سینتف که خیلی معروف است و اونجا 1 سال تز انجام دادم و اونجا مشغول به کار بودم که به دلایل شخصی نتونستم ادامه بدم و برگشتم ایران و چند سالی هم در ایران در یک از شرکت‌های حفاری مشغول به کار شدم و الان به دلایلی اومدم ترکیه و اینجا با چند تا از دوستان در حال فعالیت هستیم و در رشته‌های مختلف. حالا آموزش زبان هست، بحث‌های فنی مهندسی هست و حالا انشالله ببینیم آینده چی پیش میاد و قسمت چی میشه و واقعا یک البته کشور بسیار خوبی است ترکیه و آدم‌های بسیار جالب و دوست داشتنی داره و بسیار به من کمک کردن. البته من اصالت آذری دارم و البته حرف زدن به زبان ترکیه برای من راحت است. امیدوارم که همه دوستانی که اینجا میان موفق باشن و خیلی ممنون. متشکرم.